زمانی که یک مؤمن گناه انجام میدهد در قلبش یک نقطه سیاه ایجاد میشه. اگر امین شخص توبه بکند این نقطه سیاه پاک میشه و اگر امین گناه را ادامه بدهد و هر گناه دیگری که باشه نقطه سیاه اضافه شده میره و قلب انسان تاریک میشود. زمانی که قلب انسان تاریک شد همون شخص از یاد خدا و از تمام چیزهایی که در زندگی داره فراموش میشه و قلب از این زمانی که سیاه شد از نماز، از اسلام، از خانواده، خلاصه از تمام چیزها دوری میکنه. زمانی که گناه بیشتر شوه و ایمان بیشتر ضعیف شده میره، به خاطر از اینکه خداوند متعال و رسول الله صلی الله علیه وسلم تاکیدشان بالای از این بیشتر بوده که کوشش بکنین مسلمانان را که در انجام اعمالتون توجه بیشتر داشته باشین که خدای ناخواسته کدام عمل که در او گناه باشه از پیش شما سر نزنه و مسلمانان باید بیشتر در یاد الله متعال باشیم. ما میتونیم هر چی قدری که ما در یک موضوع در یک چیز محبت صمیمیت بیشتر باشه دقیقاً که او دوامدار هست، حفظش و مقاومتش و دوستیش پایدار می باشه. ما اگر بیشتر با الله متعال باشیم و در یاد الله متعال باشیم و الله متعال در فکر ما باشه، در نماز، در زندگی، ما ایمان ما بیشتر قوت پیدا میکنه و در ایمان ما کدام ضعیفی و سکتگی ایجاد نمیشه.